استاد همین سوره مریم آیت 71 رو شرح میدادید. بله، این درباره دوزخ است. نسأل الله السلامة والعافیه. الله تعالی گفت که و این منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه. یگان کسی نیست از بین شما مگر هم به دوزخ می درآید و این بر ذمه پروردگارت حتمی هست و حکم شده هست، یعنی این چیزی تغییر نیابنده هست. و این منکم، از بین شما کسی نیست که به دوزخ ندرآید. بعضی مفسرها در تفسیرش گفتن که یعنی که وقتی که از پل صراط میگذریم از بال دوزخ میگذریم و بسیار خطر دارد، برای آنکه او پل باریکتر از موی گفتند و تیزتر از شمشیر و در زیرش جهنم است، دوزخ است. یعنی تا از آنجا گذشتن انسان یعنی به یک جای میرسد. خلاصه و این منکم الا واردها، کسی نیست که به دوزخ ندرآید، به همین معنا گفتند، چون که پیغمبرها مثلا به دوزخ نمیدرآیند. هستند 70,000 نفری که به حساب و کتاب به جنت میدرآیند، اونها هم زیر همین آیت میدرآیند. یعنی یگان کسی نیست که به دوزخ ندرآید، گفتن به همین معنا، یعنی از بالای دوزخ گذشته میرد. الله سبحانه و تعالی از آتش دوزخ ما، شما، پدران و مادران ما، استادان ما را، جمله مسلمان ها را نگه دارد. آمین. آمین آمین استاد.